به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام عرض ادب خدمت دوستان عزیز. امیدوارم صحتمند سلامت باشین و در هر گوشه دنیا که هستین خوشحال و شاد و خندان باشین. شما خوش آمدید به درس دوم HTML از کانال کامپیوتر ساینس تکنسین یا CST در یوتیوب. دوستان عزیز، قبل از اینکه بریم طرف ویدیو و ریکارد، از شما تقاضا میکنیم که به خاطر حمایت از ما فقط برین کانال ما را سابسکرایب کنین و بتونین و آیکونه که زنگوله را هم بزنین تا ویدیوهای جدیدی که آپلود میکنیم به شما نوتیفیکیشن بده. خب سایت ما آماده است و میریم فقط سبلای ما باز میکنیم. بعد ای از درس دیروز به نظرم مونده، این را پاک میکنیم، کنترل اس ذخیره میگیریم. خب اینا را نیاز نداریم دیگه، اینا رو نیاز نداریم، فقط همیشه. و چیکار میکنیم؟ میریم ایرم با کروم از این قسمت میایم که همیشه با کروم باز شوه آلویس میزنم و با کروم باز میشه. خب حالا با کروم باز است سایت ما، سایت خالی است. این فقط یک بک‌گراند یا بک‌اند پشت سرش است که چی میخوایم بسازیم در اینجا. دوستو بازم براتون میگم، کسایی که تازه شروع کرده و شاید بعضیا گیج شده باشه چه قسم میشه نمیشه، فقط دور با دور، نزدیک با نزدیک در داخلش شما نوشته میکنیم. فقط پیر تگا و سینگل تگا ما کار نداریم. سینگل تگا خصوصیات خود داره، در جریان درس با هم کار میکنیم و خصوصیاتش میفهمیم. خب ما میایم یک بار مایکروسافت ایج W3 را باز میکنیم و روی توتوریال و HTML. خب تو اینای بیسیک را کار کرده بودیم، میایم الیمنت ها را کار میکنیم و اینجا بازم همین تگ ها را با ما یک بار یادآوری کرده که باز هم کار کنیم تا دوستانی که تازه کار هستن یادشان بمونه. بعد میریم اتریبیوت، هیدینگ و پاراگراف. خب الیمنت ها چیست دوستان؟ اگر از اینجا ما بخوانیم بس چیزا را گفته، مثلا گفته an HTML element is defined by start tag, some content and an end tag. یک HTML element شروع میشه با start tag و داخلش بعضی از محتوا نوشته میشه و ختم میشه با همون تگ پایانی خود و خلاص دیگه کدوم چیزی خاص نداره. ما میایم داخل اینجا گفته یک تا element چیسته؟ یک تا element نمیفهم حجره بود چی بود؟ حجره نه، element عنصر بود به نظرم، عنصر. میگیم h1 دوستا. این رو میبینین ای که است استارت تگ است و ای اند تگ است و داخلش محتوا رو ما نوشته میکنیم. مثلا نوشته میکنیم welcome to our class. کنترل اس میزنیم، میایم روی سایت در قسمت است. بعد یک رفرش با ما آمد. اگه خواستین رفرش از قسمت نتین کنترل آر میشه ریلود یا F5 یا F5 تنها که رفرش میشه. ببینین ریلود دیس پیج کنترل آر است. و بعدش میایم اینجا، ای بود ختم تگ و ای شروع تگ و ای هم کانتنت یا محتوای داخلی تگ که کلش به نام الیمنت یاد میکنیم. یک الیمنتی از HTML اینه میسته دوست. دیگه از این کرده نمیتونیم کدوم تشریحاتی مختصر بیان کنیم، خیلی مختصر بودی. بعد یک تا بیاره در قسمت آورده که ایرم براتون کار کنم. مثلا نوشته میکنیم در قسمت B، نوشته میکنیم this is our class of HTML from CST channel. خب میگیم که از قسمت CST به بعد بره به خط پایین. خب یک بار این رو میبینیم در سایت چی قسم میآید. باز هم اینجا میایم نوشته شده this is our class of HTML from CST channel. بعد alt tab میایم روی صفحه کد، میگیم از CST به بعد بره به خط پایین، بیار میزنیم قسمت بیار، کنترل اس. ببینین دوستان از CST و بعد میای به خط پایین میفته. CST چنل اومد به خط پایین. این خصوصیات تگ بیار یا بریک میشکنانه، بریک کرد.
و بعضی اوقات از تگ اچ آر استفاده میکنیم. اچ آر هوریزونتال رول میشه یا خط میندازه. کنترل اس ذخیره میگیریم، در این قسمت یک تا خط هم برای ما میندازه. ببینیم خط گرفت. خب اینا را در درس های آینده زیاد کار میکنیم دوستان، نیاز نیست من فعلا زیاد تاکید کنم رویش، چون شما هم گیج نشین، فقط همین قدر بفهمید که اینمی خصوصیات را داره در خود. بعد میم روی W3 سکول، بعد element شد، میم اتریبیوت، کمی اتریبیوت کار میکنیم و تمام. خب اینا را کاملا از قسمت پاک میکنیم. درسی که با اتریبیوت باشه جالب تر میشه. H1 نوشته میکنیم welcome to our site. welcome to our site. به سایت ما خوش آمدید. کنترل S. حال میبینیم در سایت آمد. ببینین آمده. میگیم همه باید یک بک‌گراند داشته باشه، در وسط باشه. اینا رو برش اتریبیوت میندازیم. خب تگ اول، در داخل تگ اول یک فاصله میتیم. هر چی که بنویسیم میشه اتریبیوت. البته هر چی هم نمیتونیم بنویسیم، بعضی چیزایی که دمی کد کار میتونه. مثلا استایل که انتر میزنیم، حال میگیم کالر داشته باشه، کالرش هم بلو باشه، بک‌گراند کالر داشته باشه، یا بک‌گراند تنها بیتیم هم کار میته، بک‌گراند کالر بیتیم هم میگیم این اورنج باشه و تکست الاین داشته باشه. الاینمنت یعنی موقعیتش کجا باشه، میگیم الاینمنت هم چی باشه، سنتر باشه. کنترل اس. حال ببینیم چی اتفاق میفته در سایت. بک‌گراندش اورنج، رنگش هم بلو و متن ما در اول آمد. اینم از قسمت اتریبیوت. بریم یک اتریبیوت دیگه کار کنیم. خیلی مثلا گفتیم یک تا تگ ای میتیم بسته و تگ ایمون بسته، داخلش نوشته میکنیم this، مثلا نوشته میکنیم this is a link. this is a link. خب حالا بیم چی کار شده. لینک اینجا آمده اما خصوصیات لینک به خود نگرفته. میبینیم دوستان، میگیم بریم اتریبیوت بندازیم داخلش. خب میایم نوشته میکنیم href یا هایپر رفرنس https www و گوگل دادین، یوتیوب دادین، هر چی که خودتان خواستین میتونین آدرس بردین google.com. کنترل اس. حالا میریم لینک میشه. خب این هم لینک شد. ببینین، خب میبینین دوستا این هم شد لینک. و اگر خواستیم بازم اتریبیوت بندازیم داخلش، خب یک اتریبیوت انداختیم که هایپر رفرنس معرفی کردیم. بعد در این قسمت بیرون از کوتیشنی میگیم استایل هم برش بردم چی باشه، فونت داش سایز. فونت داش سایز مثلا میگیم 30 پیکسل، به اندازه 30 پیکسل امی دیس از لینک ما کلان باشه. و کنترل اس میزنیم، میایم این قسمت ببینید اندازه 30 پیکسل کلان شد. 30 پیکسل نمیگیم، مثلا میگیریم 100 پیکسل. کنترل آر. ببینید لینک چقدر برای ما کلان آورد. شما میتونید با اتریبیوت کلا آرایش کنین، فکر کنین، نوشتایتون بک‌گراند بندازین، آرایش کنین، فونت سایز بتین، فونت فامیلی بتین، هر قسم کارها که اینا رو در درس‌های آینده بیشتر به شما جزئیات میدیم. خب درس امروز اتریبیوت است که اتریبیوت در تگ اول معرفی میشه و همه خصوصیات را بالای نوشته ما یا محتوای ما، کانتنت که خودش الیمنت هسته تا قسمت و این کانتنت میشد که خواندیم. این میاره دوستان باید حفظ کنین چون گرامر HTML نمیسته. این کانتنت میشه، این الیمنت میشه و از این قسمت که در داخل تگ اول نوشته شده این میشه اتریبیوت. خب از این قسمت دوستان امیدوارم فهمیده باشین و با تمرین بیشتر کار کنین خودتون. همین در قسمت بعد اتریبیوت هیدینگ ها رو گفته که هیدینگ ها رو H1 تا H6 ما کار کرده بودیم. باز هم یک بار دیگه میریم کار میکنیم. کسایی که نفهمیده حالا کنترل اس میزنیم، میایم روی سایت کلا پاک شد. در قسمت H1 hello
world کنترل از این کپی میگیریم، کنترل سی، کنترل وی و 6 تا پوره شد به نظریم. 2 3 4 5 6 میم ده قسمت هم 2 3 4 5 و 6 کنترل اس. حال میم ده قسمت رفرش میزنیم، کلان اومد که ده بعض جای از این استفاده میشه به خاطر کلانتر باشه، بعض جای از دیگهش و همه قسم. و شما میتونین بعضی اوقات از چی استفاده کنین؟ در قسمت بیاین برش استایل پرتین و فونت داش سایز فونت داش سایزش هم کلانتر بگیریم، مثلا بگیریم 70 پیکسل 70 پیکسل میریم خودی ما یک فونت سایز هم برش میدیم. میتونین این قسمی کار کنین. حتی میتونیم در تگ پی به اندازه h یک چیز جور کنیم، اما هر تگ خودش یک خاصیت داره، نیاز نیست که ما بریم استایل پردیم. مثلا داخل تگ پی نوشته میکنیم چی hello world میایم در قسمت بعد برش استایل مندازیم، استایلش میگیم چی باشه، فونت داش سایزش چند باشه، 70 پیکسل. ببینین چه قسم خاصیات میگیره در خود، 70 پیکسل. کنترل اس و کنترل آر. اما این بولد است، ببینین هیچ یک خاصیت بولد خودم داره و این نداره. اگه خواستی میرم بولد کنیم میریم چی کار میکنیم؟ نوشته میکنیم فونت داش ویت، خواستی نوشته میکنیم بولد، کنترل اس. ببینین هر دوش یک خاصیت گرفت. اما چرا از هیچ یک استفاده نکنیم؟ چون آماده است بریم از هیچ یک، به خاطری که کار راحت تر شود استفاده میکنیم. و اگر نه میتونیم از پی استفاده کنیم، از دیگه تگا استفاده کنیم، اما بریم برش اتریبیوت بندازیم تا همون خاصیات به خود بگیره. خب دوستان اینم از بخش هیدینگ ها بود. میم پاراگراف، که پاراگراف چی داره؟ پاراگراف کدام چیزی هم نداره دوستان، فقط تگ پیسته. میتونین شما برش اتریبیوت پرتین، چون تا حال کار کردیم دوستان خیلی خوب شده، آشنایی پیدا کرده. یک تو ال او یا لورم میشه، ایش هم از قسمت پاک میکنیم، بعد از این کاپی میگیریم، مثلا کنترل سی، به خاطری که متن ما زیاد شده این قسمت پست میکنیم و تگ شروع پی اینجا است و تگ ختم میشه این قسمت است. بعد میام روی سایت، ببینین برای ما یک محتوا را آورد. کنترل هم روی مثبت بزنیم نزدیک میشه و کنترل 0 به اندازه سایز صفحه میشه. خب حالا ما 150% زوم هستیم، میایم قسمت مثلا H4 میندازیم، این قسمت بهتر است، H4 یا خط، کنترل آر. ببینید یه خط انداختیم، معلومات جدا کرد، حالا بهتر فهمیده میشه. خب این تگ پیست دیگه کدام خاصیت خاص نداره، پاراگراف است، برای بعضی از معلومات ها استفاده میشه در یک سایت. و میتونین استایل پرتین، فونت سایز پرتین، میتونین استایل بک‌گراندش هم بگیرین اورنج، کنترل اس و ببینین اقسم. و بعد زیر اچ آر باید یک استایل دیگه برشان پرتیم که ورده در خود اچ آر کار نمیده، مجبور این از این قسمت پاک کنیم تا کلش هم خاصیت برای خود بگیره. خب دوستان اینم از تگ پاراگراف و میایم یک استایل هم یک مرور میکنیم که تگ استایل مربوط چی میشد؟ اتریبیوت، خودش یک اتریبیوت است. استایل پراپرتی ولیو و سینتکس است دوستان، که این استایل چیست دوستان؟ در قسمت پراپرتی استایل خودش یک اتریبیوت است، پراپرتی خاصیت، ولیو قیمت یا ارزش میگین، هر چی میگین که مربوط CSS میشه، باز بعدن ها هم کار میکنیم. ولی حالا بفهمین بهتر است کم کم تا ذهنتان باز شود. خب این اگه بخوایم از اینجا یک بار پاک کنیم، دو قسمت آورده H1 نوشته کرده I am big. بعد می H1 نوشته میکنه I am
small. Ctrl S. من در روی سایت refresh. I'm big, I'm small. هر دو یک اندازه است. فقط با تگ اتریبیوت آمده کلانش کرده. style font dash size 100 پیکسل گرفته و این آمده هنوزم خورد کرده. style font dash size 2 نقطه و کوتیشن داخل ای باید نوشته شد دوستان. مثلا گرفته 10 پیکسل. ببینیم 10 پیکسل شد، از حالت اولیش کرده هم خردتر باشه. ببینیم I'm big, I'm small. این هم از تگ استایلی خودتان برین کار کنین، تمرین کنین، بهتر است. خب به نظرم درس ما در قسمت استایل تمام شد دوستان. تا درس آینده شما رو به خداوند پاک میسپارم. فقط به خاطر حمایت از ما فقط کانال ما را سابسکرایب کنین و دکمه زنگوله را بزنین تا نوتیفیکیشن دریافت کنین از ویدیوهای جدید. تا درس آینده شما رو به خداوند پاک میسپاریم.